سلام، من حسام هستم و امروز قراره که بپردازیم به لپتاپ هواوی دی14. قیمتش 21,500,000 تومان توی تاریخی که من دارم این ویدیو رو رکورد میکنم، یعنی تیر ماه سال 1400. یه سری ویژگی‌های خیلی خاص داره این لپتاپ. مهمترینش اینه که خیلی جمع و جوره، میتونید به راحتی اون رو با خودتون جابجا بکنید و نسبتا مشخصات خوبی برای اون در نظر گرفته شده. هم با سی پی یو اینتل و هم با سی پی یو AMD عرضه میشه. این ورژنی که اینجا دست منه سی پی یو اینتل رو داره، کورای 5 10210U سی پی یو نسبتا خوبیه و یک کارت گرافیکی اختصاصی انویدیا MX 250 که میتونید کارهای گرافیکی رو با اون پیش ببرید. نکته‌ای که وجود داره اینه که 8 گیگابایت رم اونه، اما روی مادربرد نصب شده و کاربر نمیتونه اون رو خودش تغییر بده. 512 گیگابایت هم حافظه‌ای که برای این لپتاپ در نظر گرفته شده که به نظر من نسبتا مناسبه. دو تا رقیب داره این لپتاپ توی این بازه قیمتی، یکی لنوو آیدیاپد L3 و اون یکی ایسوس R565JF. هر دو تا اینایی که بهتون گفتم سی پی یوشون از این لپتاپ بهتره، اما از اون ور ماجرا وزنشون از این لپتاپ بیشتره. باید انتخاب بکنید که توان پردازشی برای شما مهمه یا یه پکیج جمع و جور به اصطلاح اولترا بوک که بتونید به راحتی اون رو جابجا بکنید، در عین حال عملکرد قابل قبولی هم داشته باشه. این لپتاپ وزنش 1.14 کیلوگرم و سایز صفحه نمایشش هم که از اسمش پیداست 14 اینچیه و برای اولین تست این که بخوایم ببینیم که با یه دست باز میشه یا نه، متاسفانه این اتفاق نمیفته و توزیع وزنش جوری نیست که موقع باز کردن لپتاپ دیگه اون قسمت پایینیش بلند نشه. متاسفانه با دو دست باید این کار رو انجام بدید. اما خوشبختانه این نکته مثبت راجع به این لپتاپ و لولایی که برای اون در نظر گرفته شده وجود داره و اون این که تا 180 درجه باز میشه. بعضی جاها به درد میخوره. به نظر من اتفاق مثبتی که راجع به این لپتاپ افتاده. یک کیبورد بسیار عالی برای اون در نظر گرفته شده. خیلی حس خوبی داره تایپ کردن روی اون و قرار گرفتن دکمه ها و اینا خیلی درسته. خیلی شباهت زیادی به لپتاپ مکبوک ایر اپل داره و احساس میکنم که هواوی اگر این کار رو ادامه بده و شخصی سازی های خودش رو روش اعمال بکنه، کم کم میتونه هویت خودش رو دیکته بکنه. یه دکمه برای خاموش روشن کردن لپتاپ در نظر گرفته شده که همزمان سنسور اثر انگشت هم هست و سرعت بسیار بالایی داره. خیلی اتفاق مثبتی، میتونید یه ورود امن رو به لپتاپ داشته باشید. یه ترک پد برای اون در نظر گرفته شده که سایز خیلی بزرگی نداره، اما سرعتش قابل قبوله و کارتون رو به راحتی انجام میده. یه دکمه هم اینجا داریم که شکل دوربین اشاره میکنه به وبکم که برای این لپتاپ در نظر گرفته شده پنهان زیر یکی از این دکمه ها. کاریه که هواوی انجام داده که تا اونجایی که میتونه حاشیه‌های صفحه نمایش رو کاهش بده که بتونه از اون فضا استفاده بهینه‌تری رو داشته باشه. قرار گرفتن دوربین زیر یکی از این دکمه ها باعث میشه که خیالتون نسبت به حریم خصوصی راحت باشه، اما از اون ور ماجرا یه مقدار زاویه‌ای که بهتون میده زاویه خیلی جالبی نیستش و اگه مکالمه تصویری زیاد انجام میدید ممکنه که کیفیت 1 مگاپیکسلی اون یه ذره توی ذوقتون بزنه. دو تا اسپیکر برای این لپتاپ در نظر گرفته شده که روی هم رفته 4 وات قدرت اونه، به سمت پایین شوت میکنه و شما هم خیلی نباید روش حساب باز بکنید. بدنه اون فلزی خیلی حس خوبی رو از کار کردن بهتون منتقل میکنه و خوشبختانه پورتای نسبتا کاملی برای اون در نظر گرفته شده. سمت راست اون یه دونه پورت USB Type A رو داریم به همراه جک هدفون و سمت چپ اون هم یه دونه پورت USB Type C رو داریم که میتونید به وسیله اون لپتاپ رو شارژ بکنید. حالا در ادامه بیشتر بهش میپردازم. یه دونه پورت USB Type A رو دارید و یه دونه خروجی HDMI که بهتون اجازه میده از این لپتاپ توی دیوایس های دیگه خروجی بگیرید. راجع به پورت شارژش باید بهتون بگم که خب چون USB Type C اکثر مواقع مشغول و عملا نمیتونید از این پورت برای اتصال گجت‌های دیگه به لپتاپتون استفاده بکنید مگر اینکه لپتاپتون فول شارژ باشه و دیگه نیاز به شارژر نداشته باشید. نکته مثبتی که راجع به این سیستم شارژ وجود داره اینه که موقع مسافرت و این ماجراها اگر گوشیتون هم پورت USB Type C دیگه لازم نیست دو تا شارژر با خودتون جابجا بکنید. شارژری هم که ما این لپتاپ عرضه میشه خیلی جمع و جوره و میتونه به سرعت لپتاپتون رو شارژ بکنه حدود 1 ساعت و باتری 6-7 ساعت باهاتون همراهی میکنه که به نظر من خیلی اتفاق مثبتیه، به این زودی‌ها کم نمیاره. خیلی خوب از این بابت. یه نکته مثبت دیگه که راجع به این لپتاپ وجود داره اینه که ویندوز 10 اورجینال روی اون نصب شده و دیگه دردسر نصب کردن درایور و این ماجراها خبری ازش نیست. به راحتی موقعی از جعبه در میارید میتونید باهاش کار بکنید و لذت ببرید.
خب برمیگردم به عملکرد این لپتاپ. سی پی یو نسبتا خوبی برای اون در نظر گرفته شده و میتونید اپلیکیشن های مختلف و نرم افزارهای مختلف رو به راحتی روش اجرا بکنید. چه نکته‌ای درباره اون وجود داره اینکه انتظاراتتون اصلا نباید بالا باشه. در حد ادیت عکس با فتوشاپ بگیرید تا ادیت کردن ویدیوها در قالب پروژه های سبک هیچ مشکلی نداره، اما به محض اینکه یه مقدار کار پیچیده‌تر میشه، سنگین‌تر میشه، اون موقع ممکنه که یه مقدار لپتاپ هم گرم بکنه، هم به مشکل بر بخورید. بنابراین انتظاراتتون اگر منطقی باشه، این سی پی یو از عهده انجام دادن انواع اقسام کارا به راحتی برمیاد. حالا من اون مثالایی که زدم راجع به نرم افزارهای ادوبی بود. اگر شما نرم افزارهای تخصصی دیگه‌ای رو استفاده می‌کنید هم باید برید ببینید که چقدر توان پردازشی براتون مهمه برای انجام دادن کارهای روزانه و تماشای ویدیو و همونطور که بهتون گفتم ادیت‌های لایت، حالا چه تو نرم افزارهای ادوبی چه نرم افزارهای دیگه، جواب میده و میتونه باهاتون همراهی بکنه. از بابت گیمینگ من تست کردم هیتمن 3 رو توی اون ستینگ لو به راحتی میتونید باهاش بازی بکنید که به نظرم اتفاق مثبتی با لپتاپی که توی این بازی قیمتی و انقدر جمع و جور و کامپکت دیزاین شده، اینکه بتونید همچین بازی هم بعد از کار کردن به عنوان رفع خستگی انجام بدید مثلا، اتفاق مثبتیه که میتونید با هواوی دی 14 تجربهش بکنید. برمیگردم به صفحه نمایشمون که 14 اینچی هم اونطور که بهتون گفتم. برای کسایی که رنگ اهمیت ویژه‌ای توی روند کاریشون داره، طراحا، گرافیستا، من این لپتاپ پیشنهاد نمی‌کنم، چون از 60% فضای رنگی sRGB و 40% فضای رنگی Adobe RGB پشتیبانی میکنه که یه مقدار کم. گزینه‌های دیگه هم میتونه وجود داشته باشه که این عددشون بالاتر باشه و دقت رنگیشون بالاتر باشه. یه مورد دیگه که توی این لپتاپ وجود داره هواوی شیره که به راحتی امکان انتقال فایل بین گوشی و لپتاپتون رو ممکن میکنه. برای کسایی که گوشیشون هم هواویه یه نکته مثبت تلقی میشه. اگه بخوام یه جمع‌بندی راجع به هواوی دی 14 داشته باشم، باید بهتون بگم اون رم 8 گیگابایتی که توسط کاربر قابل ارتقا نیستش این نکته منفی تلقی میشه. همونطوری که بهتون گفتم برای کسایی که با رنگ سر و کار دارن و به صورت تخصصی باهاش کار میکنن، این پنل رو من پیشنهاد نمیکنم. از طرفی بسیار لپتاپ سریعی و توی کار کردن روزانه قشنگ سرعت بالا رو حس میکنید. این کیبوردش هم خیلی حس خوبی داره، کیبورد بسیار خوش ساخت و پریمیوم برای اون در نظر گرفته شده و باتری که توی اون قرار داره 6-7 ساعت دیگه باهاتون همراهی میکنه. خیلی خوبه دیگه، زود به زود نیاز پیدا نمیکنید به شارژر. اینا رو توی ذهنتون داشته باشید. و نکته آخر، دیزاین بسیار زیبایی که برای اون در نظر گرفته شده و قابلیت جابجایی بالای اون که یه نکته‌ایه که برای بعضیا میتونه خیلی مهم باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. بهم بگید که نظر شما راجع به لپتاپ‌های هواوی چیه و توی این رده قیمتی شما کدوم یکی رو انتخاب میکنید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.